گوشتایستا سرخ شد، آماده شد، ایره اینجا میمونن. به نام خدا و صبحتان بخیر. امیدوار هستم هر کجای که هستین جور و صحت و سرحال باشین. باز هم برنامه آشپزخانه فرا رسیده و من خدمت شما هستم. امروز ما در پل باغمی کابل هستیم و آمدیم صبحانه نوشیجان کنیم. صبحانه وطنی اصیل خود ما که از سالیان سال است مروج است و دوستای ما نوشیجان میکنن. همگی دوست دارن و هیچ کسی نیست که از این صبحانه نوشیجان نکرده باشه. حالا میریم داخل رستوران. ما فعلا میخوایم امروز رستورانتی که مهمانشان شویم جمیل رستوران است و میریم داخل صحبت خود با ایشان آغاز میکنیم. بیایید. سلام، خوب هستین؟ صبحتان بخیر. خوب هستین؟ صحتمند؟ تشکر، زنده باشین. صبحتان بخیر. خسته نباشین. خوب هستین؟ امروز ما میخوایم مهمانتان شویم. قبول دارین ما را؟ خب شنیدیم که بسیار زیاد جمیل رستوران از صبحانهش مشهور است. نام خدا از شیر و پراتی که آماده میکنه و دوستا و همگی راضی هستند دیگه. امروز خیمام میخوایم یک آزمایش کنیم، یک نوشیجان کنیم که چطور است مزهش. بله؟ پیش از اینکه ما کار خود آغاز کنیم و دوستان خودتان رو معرفی کنیم، نامتان رو بگوین چند سال در اینجا کار میکنین، شیر و پراتا آماده میکنین به هموطنای ما. خب خودتان رو معرفی کنیم دوست. سلام علیکم. اسمتان؟ من غلام رسول است. از کابل هستم. تقریبا 18 سال میشه کار میکنم در برنامه پراتا. خب پراتا کار میکنم. اول آب می‌ریزم، باز پنیر می‌شونم، باز نمک می‌ریزم، باز شیر می‌ریزم، باز سرخ می‌ریزم، روغن می‌ریزم. خب این مواد لازمه خمیر پراتا. دیگه خمیر کنم باز چند دقیقه من میمانم. دیگه بمانم مش میدم با دیگه پس بعد چه می‌کنم؟ یک ساعت قبل شما خمیر میکنید. آره بعد زغالم خمیر می‌کنم. دیگه خمیر کنم باز میمانم به پس دیگه زغالم می‌کنم. خب بسیار خوب. خلاص کنم وزیر لام بزنم. خب هر زغالی از این مقدارش معلوم دار است که چند گرم باشه. این را وزن میکنیم. خب اینه دوستا یک زغالش به این اندازه است. باش که دوستای ما نششتیم. خودتان نشان بدین به دوستان به این اندازه است که یک پراتا بعد از اینکه هموار کردین در روغن می‌ندازین سرخ میکنین بس خلاص. اینه ببینین دوستا طرز هموار کردنشه. نام خدا یک دقیقه دیگه ما نمی‌سازم. خب جمیل جان نگفتین که چند سال میشه اینجا کار میکنین؟ رسول جان هستم. 18 سال میشه کار میکنم. خب 18 سال کار میکنم در هتل جمیدم قسم پراتا. اینجا که از خویش و قوم است یا از خودتان است رستوران؟ از خودتان است. خب جمیل جان برادرتان هستن؟ شما رسول جان و جمیل جان. خب اینه دوستا ببینید پراتا را انداختن داخل روغن و اینه دیگه آهسته سرخ شد، آماده شد. ایره اینجا میمونن که روغنش روغنی که جذب کرده دوباره پس صاف شود این تش. دیگه گرفتن. هر پراتا چند قیمتش است؟ صد میشه بگویم 20 افغانی. خب اینجا شیر هم از دوستا؟ اینجا شیر وطنی است دیگه. این شیر از کجا میاد؟ از این کابل دیگه. از پغمان؟ اینه دوستا نگوین شیر پغمان. خب این شیر هم دیگه تنها گرم میکنین بس خلاص بوره داخلش مندازین نمندازین چه قسم. این بر دوستا تشریح بدین داخلش بوره مندازین یا نه دوستای ما خودشان نظر بدین. خب عالی شیرین است دیگه. خب دوستا نظر به خواست خود مشتری است دیگه. این کار بسیار خوب است. بعضی کسا اصلا نمیخواین بوره نوشیجان کنن. تنها شما در این رستوران از طرف صبح امی شیر و پراتا آماده بسازین بس خلاص. من گازه می‌خوام. 8 بجه را. من یه پراتا بردم میکنم. 18 سال میشه پراتا بردم میکنم. بسیار نام خدا دیگه. شیر ما از پغمان. عمرتان دیگه یک کمکش در پراتا وزیدی شده.
شیر ما باقون داریم ما رو چی میکنیم مطالعه میکنیم تخم میندازیم راه شیر میندازیم گزیره مخمیر نمک هم مندازیم یعنی نمک هم مندازیم یعنی نمک میندازیم گاز میندازیم باز از طرف نمستان که است به شیرگرم میباشه از طرف نمستان که است و یخ است که آبش خب به خاطر از طرف تابستان دوستا که زود خمیر میرسه دیگه به اصطلاح وطنی خودمون زود میرسه با او خاطر آب سرد استفاده میکنن اما در زمستان آب گرم که زودتر برسه و ملایم باشه اولا شو بودیر بعد میگم چه میکنم زغاله میکنم بعد از اینکه زغالش خلاص کنم بازیر ملا میزنم بازیر میمونم 5 بجه شو نماز خواندم بعد ما از 5 بجه شروع میکنین دوستان بیاین دیگه نام خدا اینجا ببینین دوستان بسیار بیروبار است روزانه چند تا پرنده پخته میکنین 180 تا 190 پرنده نام خدا کلش به مصرف میرسه خلاص میشه خب نام خدا دو دیگ شیر ما خلاص دو دیگ شیر این دیگ چقدر شیر میبره؟ 300 شیر میبره 300 خب نام خدا خب خوب است استاد پراتوی ما فکر کنم آماده است دیگه شیرم گرم است جوش خورده آماده است میریم داخل دوستای ما اونجا هستن دیگه با رسول جان اگر وقت داشتن صحبتای خاط داشتیم اگر نداشتن باز خیر است شما نمی‌دونید بیاین دوستا خیر استاد میشه برای من یک تا پراتا بتین امروز یک گلاس شیر خیر است از زمین آماده میشه بتین مشکل نیست اینه دوستا دیگه ما بخیر استایستا میریم طرف سوبانی مادر چی بگی سوبانی وطنی و مزه داره نه بوره نبرتیم با من بوره خوش ندارم شیر وطنی باش دوستا شیر داغ است اگر نه خودم بنداختم بخود تشکر زنده باشین تشکر داغ است استاد اجازه است یک گلاس دیگه بگیرم داغ است این است شیر خب این پراته ای است که رسول جان برای ما آماده ساختن میریم داخل دوستا ما آمدیم اینجا امروز یکی از مشتریایی که اینجا آمدن در صبح وقت صبحانه نوشیجان میکنن برای فامیلشان صحبتایی که داشته باشین سلام صبحتان بخیر خوب هستین سلام سلام صبح شما بخیر چطور سلامت باشین خوب هستین زنده باشین سلامت میشه به دوستان خودتون معرفی کنین و همچنان با ما جنای راسین هستیم از ولایت بدخشان اینجا بعد چند روز در کابل مسکون شدیم برای فامیل مسافر هستیم بله هتل پهلوی ما اتاق داشتیم دیگه این صورتی تصمیم گرفتیم بریم یک جای دیگه صبحانه خوب کردین خیلی خوش آمدین به کابل تشکر مهمان هستیم دیگه امروز ما هر دوی ما مهمانی رستوران هستیم دیگه خب چطور که در صبح وقت آمدین اینجا صبحانه نوشیجان کنین خب گفتین اتاق دارین دیگه آمدین با خاطر پرواز داشتیم یک از فامیلاست اونا دوبای پرواز داشتن صبح ما تست PCR دادیم خب بسیار خوب در بخاطر از اون وقتر خواستیم که پس دوباره بدخشان میریم؟ نه من خودم بدخشان میرم خب فامیل چیز میرم دوبای پرواز دارم دوباره بسیار خوب بخاطر از اون صبح وقتر برم چیز کنم ولی راپوری هم PCR بگیرم بسیار خوب خب آمدین شیر پراتا چطور نوشیجان کنین؟ چطور دلتان شد شیر پراتا بخورین؟ نرین یک مثلا کرایی تخم بخورین یا غذاهای دیگه وطنی در هتلی که زندگی میکردیم در اونجا ما وقت علاقمند هستیم خواستیم که کباب بخوریم اما متاسفانه نداشتن خب تصمیم گرفتیم بریم شیر پراتا بخوریم خوب کردین خواهیم غذای وطنی خود ماست دیگه البته صبحانه وطنی خود ما دوستا دیگه مزه‌دار است چطور است خوشتان آمد نامد مزه‌دار است چیزی وطنی خود دیگه کجاست که مزه‌دار نباشه بله تشکر از اینکه وقتتان گرفتین زنده باشین سلامت باشین و سفر فامیلم بخیر و شما هم به کارایتان بخیر برسید سلامت باشین زنده باشین تشکر بیننده‌های عزیز اینا دیگه ما منتظر حاجی صاحب جمینجان بودیم که برسن بخیر اینا رسیدن و خوشحال شدیم که حاجی صاحب جمینجان هم دیدیم صبحتان بخیر خسته نباشین رسیدن بخیر بله آمدیم بخیر خوش آمدیم خوش باشین امروز ما مهمانتان شدیم دیگه در صبح وقت خوش نگفتیم ما هر روز مهماندار هستیم صبح وقت دوستان هم بخدا
زیاد آمدن. خب میشه حاجی صاحب بر ما بگوین که چند سال میشه این رستوران فعالیت بکنه؟ از کدام سال شروع کردین کاره؟ رستوران تقریبا 35 سال میشه که ما در خدمت ما خدمت مهمانای خدمت. از چند سالگی شروع کردین؟ خب قبلا کسی دیگه بود، ما کم وقت خب سر از رسا باریم صرف نام رستوران تغییر دادیم بس خلاص؟ نه خیر، امون خب امون نیست. از خوابیلو خودمون بود. خب ما بسیار کم وقت میشه کنیم. قبلا اسم ما بشیر احمد است. خب بسیار جمیل جانم مامانی ماست. خب حاجی صاحب بشیر احمد هستن. خب بگوین چطور است؟ راضی هستین از مشتریا؟ خوب است؟ گزاره میشه یا که بله بسیار خوب است. امو مصارفی که میکنین پس به دست میآید چطور؟ خب بغیر از این که صبحانه مشهور شیر و پراته شما دوستای ما نوش جان میکنن، کدام غذا را دیگه در صبح آماده میسازین؟ کدام غذا را از طرف چاشت آماده میسازین؟ چند نوع غذا را آماده میسازین؟ طرف صبح شیر پراته است، کرایی تخم است و کباب است و چاشت قابلی است، چاینکی است، منتو است، داشی است، مرغ سیجی است. همین غذاهای وطنی خود ماست دیگه، فست فود گپا نداره. خب بسیار خوب. غذای وطنی خود. چطور از طرف چاشت دوستای ما زیاد میان مشتریا یا که از طرف صبح شب؟ از طرف صبح خود گفتن ساعت 5 شروع به کار میکنن دوستای ما. از طرف شام شما چه وقت طرف خانه میرین کار خلاص میشه دیگه باز؟ خب همکارا میباشن دیگهشون که جای بیزیست هستن شام میباشن. خب و خود من تقریبا کسایی که از ولایت ها هستن مسافر هستن اینجا میباشن دیگه، اینجا استراحت هم میکنن. کار میکنن، اونا میباشن. مسافران دیگه مسافرخانه و کار اونجا میباشن و ما ساعت 10 شب هست بازخانه. بسیار خوب. خب میشه که بر ما بگوین چند کارمند داریم اینجا؟ چقدر؟ تمام کارمندان ما در مجموع 21 نفر است. 21 نفر. یک سه کارمند دیگه هم ضرورت داریم؟ بله چرا نیست. ما خیلی دیگه دوستم میاییم میگم کارا بخیر. زنده باشین، سلامت باشین. تشکر از اینکه وقتتون رو به ما دادین، تشکر از اینکه آمدین قدردانی کردین. تشکر. زنده باشین. همچنان با ما و دوستان هم معرفی شدین و دوستای عزیز اگر تا امروز نامدین جمیل رستوران از این بعد هم بیاین شیر و پراته نوش جان کنین حتما از غذاهای وطنی خود ما دیگه. تشکر بازم. زنده باشین. قربانتان. زنده باشین. دوستا ما آمدیم داخل سالن و انشالله دیگه بسم الله گفته شروع میکنیم به خوردن پراته. شیرم نمپورم تو داغ و جوش مزه‌دار باشکال گفتم نسازم زیاد داغ است هردیش. مزه‌دار است، واقعا مزه‌دار است دیگه. خب هرچی من بگویم باز هم کم است به خاطر که همگی ما مزه‌اش حتما دیدیم نوش جان کردیم در زندگی دیگه. واقعا مزه‌دار است دیگه، حاجت به گفتن نیست. بیاین حتما نوش جان کنین در جمیل رستوران و صبحتان با یک صبحانه مزه‌دار وطنی خودمون آغاز کنین. دوستای عزیز این بود برنامه امروزی ما که خدمت شما قرار گرفتیم. خدا کنه که لذت برده باشین، خوشتان آمده باشه، مورد پسندتان قرار گرفته باشه و امی صبحانه وطنی ما هم مورد پسندتان قرار گرفته باشه. دیگه برنامه‌های ما رو میتونین از طریق فروت انترنشنال جادو باکس حتما بیننده باشین، نظریات نیکتان با ما در میان بگذارین و همچنین از طریق یوتیوب چنل سلام افغانستان بیننده باشین. این بود برنامه امروزی ما. شما رو به الله پاک میسپاریم. شاد و خرم باشین.